بریم. Neyse de kapı çıkartalım.
بهتر بود نه؟ تو کارمایی؟ خیر الله نه دیگه ببین به شما دادم بیو می‌مونی ببین قهوه جوش کدوم مدل؟ اولی 125 دومی 135 اونا کلان دایره میشن با گردوی نصف با گردوی نصفی که بعد بتره بعد
یه خط و نیم پرانتز مثلا داره. سیگار میخواد. بارفیکس دستی هم واسه سمیرا سگای بگرد افتاد دنبال اون به قرآن کار کردم شلوارتو درست نکردی ولی اصلا دیگه محلشون نمیذارم دلش همون که ما رو